خب ما منزل حاج غلام علی، قدمت بیش از 400 سال، مساله به کار رفته، خشت خام پخته و گل و گشت در رکوبی، دارای اتاق سردخانه تابستانی بادکش و گشتباری های زیبا. خب اینم یک در قدیمیه. فکر کنم این در قدیمی هم باید یه 400 سال قدمت داشته باشه. احتمالاً داشته باشه، ولی این احتمال زیاد در فابریک خودش نیست. کلثوم خانم سلام. خوبی؟ حالت خوبه؟ به به به، ما بالاخره شما رو دیدیم. خوبی؟ سلامتی ان شاءالله. چه خبر؟ حال شما خوبه؟ شناختی ما رو؟ بله. اون دفعه اومدیم اینجا با هم فیلم گرفتیم؟ بله. کلی از فیلمت خوششون اومده. بله. همه میگن این خانم کیه، ما بریم ببینیمش، ما بریم چیز کنیم. حالا مزاحمت، حالا کارات انجام بدی، دوری با هم تو خونه بزنیم. باشه. عید شما مبارک. عید شما مبارک. خدا مبارک کنه. چطوری، حالت خوبه؟ بد نیوم، شکر است. آره. اون تو قایم کن. اون عیدی تو ان شاءالله که حالا سلامت باشه. کمه ببخشید. خب خیلی واسه خوبه. دیگه به میکروفونت نزن. باشه. اونو قایم کن. این قایم. آها، خوشگل شدی یا. ها. اینجا زندگی میکنی آره؟ بله. خب این خونه قدیمی آره؟ بله، خونه ساعتیه. خونه ساعتی. بله، 400 سال پیش ازی بوده. بله. خونه مومه. ساعتی منظور چیه؟ خونه ساعت داره؟ بله، 5 تا ساعت داره. خب میریم بهشون ما بدیم؟ بله. بریم. بره. بفهم. به بادگیر، خونه ساعتی تو بادگیره. ببره. بفهم. چه خونه قشنگی هم هست. بله، قدیمیه. خب اینجا چی بوده؟ این بادگیره. بادگیر؟ بله، این بادگیر بغله آبم اینجا بوده که اچه آب مکشیدم مرختم تو بغله مرفتم تو خونه. تو خونه بادگیر باد مار بار مرشته، خونه ساعتی. این بالا بادگیر بوده، این بله. پایین هم حوض بوده. بله. این باده میخورده به حوض و خنکیش میومده داخل. بله. مثل کوله. بله. بفهمید. خب این خانه. اتاق این هم 5 تا ساعت. ساعت. بله. ساعت دیوالی. اینجا حاج آقا آینه بوده. اینجا آینه بوده؟ بله. از اونجا نور مفتیده و رو ساعت. ساعت به ساعت دور مزده. 4 غروب اومده ساعت 5. ساعت 5. یعنی که هر روز از ساعت از یکی از این گفران اومده داخل. بله. مثلا اگه او از اون ور نور میومد بعد نور از اونجا اومده، از اون بالایی. به این ساعت مثلا این میشه ساعت چند 6. بله. خب اون بقیه چی؟ او برای نور آفتاب، این هم برای نور آفتاب. این نور که سایه میشده از اون نور باز ساعت 4 شروع میشده. اونجا اگه نور میومد ساعت چند بود؟ ساعت 8. 8. بله. 8 اینجا داری نشون داده؟ بله. خب اونجا چی؟ از اونجا 4 غروب، نزدیکی 4. میخورده به این بله. ساعت 5 آخری. من فکر کنم بعضی از این چیزا ساعت بله. بله. دیگر اون نیست، درسته؟ بله. خب اونو ببینیم ساعت این ساعت چند بوده؟ نمیدونم، حالا فراموشی دارم. این ساعت رو بوده مثلا 11 یا 10 رو 11 رو به، یعنی اینم در واقع یه نوری میخورد اون دوتا نور رو الان ما تو این ساعت. بله بله. ساعت چند الان؟ الان ساعت 2 ما نور از کجا داریم؟ یه نور از اینجا داریم. از اینجا رفته دی بالا میره. آره یه نور از اینجا داریم. حالا این بر حدس ممانانی که هست میکنم اینا محاسبه میگردن. بله بله. نه در واقع دیگه که اینجا آینه بوده، نوری که میومده از توی آینه میخورده و میچرخیده. بله بله. خب این نوره به این نور میخورده، در واقع حساب کتاب میکردن مثلا ساعتش کرد. زمستون و تابستون فرق هم میکرده. زمستون تابستون فرق. بله. اونجا چند تا آینه داشت؟ اینجا یکی. یعنی این نورها همه اون یه دونه آینه میخورد. بله. اتاق ساعته از همون 400 سال پیش مونده دیگه آره؟ بله.
فقط آینه ما اینجا نداریم. بله آینه بردم که باز بر شهر خوب آینه نگذاشتم ماما. با چند تا ساعت داره؟ 5 ساعت گذاشتم. مورم داره ساعت ها. بسیار عالی. خب پس اون آینه در واقع یه رمز و رازی داشته. بله. یه حسابی‌های باش می‌شده. بله. این ساعت ها مرمت شده درسته؟ به این شکل نبوده یا همینطوری لاتین بوده؟ 1341 زده دیگه. حالا من اون دقیقاً منظور سالش بوده یا چیز دیگه ای بوده؟ نه من فکر کنم مثلا سال 1341 اینجا یه بار مرمت شده. احتمالش. آره ساعت ها رو اومدن چیزی نشیدم راجع به مرمت. اینطوری زدن. مرمت میشد فکر کنم بعضی از این بهتر بود. خب نه. اینجا بکنید چقدر خب درسته نه مرمتی شده که نصف کار مونده. میدونی؟ احتمالش هست. این درست حق باشه ماست چون اگه مرمت میشد کامل من فکر کنم مثلا نصف کار مونده. این ساعت ها این آینه هم احتمالاً سرقت کردن. این آینه هم سرقت کردن. الان فکر کردن الان پشت آینه چیه؟ دوستان عزیز روایتی که کلثوم عزیز کردن روایت جذاب و شیرینیه ولی خب از نظر تاریخی و از نظر به اصطلاح حالا علمی که وجود داره خیلی شبهاتی وجود داره. آقای محمودی از کارشناسان تاریخی و باستانشناسی همراهمون هستن. حالا ما بحث رو تکمیل می‌کنیم. حالا شواهدی که هست حالا علتایی هست حالا بیشتر صحبت می‌کنیم ولی اون چیزی که مسلمه این اتاق ساعتی وجود داشت و با نور خورشید در واقع کار می‌کرده. ساعت آفتابی بوده. بسیار عالی. خب بریم ناله کلثوم بریم بیرون. این در واقع این بادگیر هم خیلی جالبه ولی بادگیر درست حسابی بوده ها. ولی یک دفعه به صف دیدم با شماره رو داشتم و دوباره بادگیر درست کردم. آره مرمت شده. اینجا یه حوضی بوده از اون بادگیر خب به هر حال باید هدایت میکنه به پایین. چاه بوده. آره چاه. آره چاه حالا دیگه یه جایی بوده که آب نگه می‌داشتن و باد می‌خورده و اون منتقل می‌شده به اتاق. خب چه حیات قشنگی داری. خب چه خبر خوشی. من کمیل محمودی هستم دبیر مطالعات اجتماعی آموزش پرورش و 4 ساله که دارم راجع به فرهنگ و تاریخ سه غله تحقیق میکنم و 2 تا کتاب نوشتم در این رابطه که با نام‌های سه غله نامه و ادبیات عامیانه سه غله در حال طی کردن مراحل چاپ هستش. بسیار سلامت. جناب این داستان این خونه اون اتاق ساعتی چقدر درسته تاریخ چقدر میگه چقدر خدمت میده و کارکردش چجوری بوده که حالا علی‌الظاهر میشه حالا با توجه به شکل اتاق‌ها و ساعت‌ها متوجه شد اینه که چون یک حفره برای ورود نور در طرف تقریبا میشه گفت شرق قرار داره و یکی هم در طرف جنوب زمانی که اول صبح خورشید طلوع می‌کرده از حفره‌ای که در طرف شرقی احتمالاً نور میتابیده حالا به ساعت‌هایی که این وره و آینه‌ای که اونجا نصب بوده و بعد از بازتابش حالا شاید به ساعت‌های این طرف دیگه هم تابشی داشته و بعداً وقتی که در هنگام ظهر آفتاب مایل‌تر میتابیده و به طرف جنوب یه مقداری متمایل بوده از حفره عقبی باز نور تابش داشته به ساعت‌ها. چیزی که مشخصه اینه که بر اساس آفتاب ممکن بود داشته باشه یا از بالا سقفش یا از این ور حالا توی مرمت‌ها شده. آره با توجه به قدمتی که این خونه داره احتمال اینها هست و ممکنه که این اتفاقات افتاده حالا موقع مرمت حالا چه حفره‌ای پر شده چه حالا خود شکل حفره‌ها دوچار حالا تحت تاثیر سلیقه اون استوانه‌ها قرار گرفته ولی چیزی که الان برای ما رسیده همینه و متاسفانه باز هم نیاز به مرمت داره. نه کلثوم داشتیم میگفتی از قدیم داشتیم میگفتی خودت الان تنها زندگی میکنی؟ بله. چرا تنها؟ شما خونه خواهر خود تا حالا خوب بودم بعد از اینا هرچی آشغال میدارم میارم در خونه ما بردود میکنم که در حسره برمتن شده که رفتم خونه خواهر خود. این خونه قدیمی بوده که شما اینجا هستید که بله اینا رو همسایه ها به خیلی میگیره. آره که به اصطلاح آبادی باشه اینجا. بله. یه جوری مواظب این خونه است. بله. از قدیم زندگیت از قدیم چطور بود؟ چرا تنها شدی؟ خوبه. مردم مردن، بچه ها مردن، دکتر نبود. بچه ها چرا مردن؟ مریضی مگرفت اینا. مگرفت. گفت بچه ما که دیگه رزید دست دکترها بوده از فهمیدم که بچه ها سرطان گرفته سرطان روده 27 زه بودیم 27 بچه داشتیم یک بچه با نگرد همه شون مردن
شوهرت اسمش عباس بود داره؟ بله عباس. عباس کی فوت کرد؟ عباس الان 20 و یک هفته شده که از بین رفته. 20 سال و یک هفته. او هم 20 سال پسر بود. نادریان حساب بود بیشتر. دوستش داشتی؟ بله اونم دوست داشت؟ بله. با هم روون بودیم. هر کی مومن میگفت مامان گلاب بابا گلاب. مامان گلاب و بابا گلاب. بله. چرا گلاب میگفتم؟ اسم بچه‌هاتون گلاب بود یا نه؟ باباچون کوچک بود. آها. گفتم مامان گلاب بابا گلاب. بله. اون موقع که هم دیگر دوست داشتین کجا میرفتین؟ من رفتم بیابو، سر گوسفنداری، اشاعری، شیر ماست درست میکردیم، روغن زر راست میکردیم. خودت هم گوسفند داشتی؟ بله 100 تا گوسفند داشتیم. الان داری گوسفنداتو؟ مگر براشی هم بچه براشی ما گرفتم و جلو مال رو. ای بابا برادر شوهرت گرفتن؟ بله اندیر چرا گرفتن؟ نگذاشتن شکایت کنیم، مال پیش کشیدم. خدا مربانه مگذاره حاج آقا. بله. الان چیکار میکنی؟ الان اگر یک مریض باشه برم استیکان میزنم، حجومت میکنم، زمین میزنم، به قول خود ما تخمرگ برسترینو میشکنم. یه جوری پرستاری میکنی؟ بله. ممنون بفرمایید. به به چه جای بامزه هم داری. چرا خیلی بامزه است جا. بله. اینجا برق نداری نه؟ بله همینه. جا؟ یه لامپ کوچولو داری. با این چراغ نفتی و بله. بشین کارات. اونا چیز یختون بوده اونا آره؟ بله. اون صندوقا یختون بوده، یختون قدیمی؟ نه اونا مال لباس بوده. صندوق لباس بوده. بله. اونجا لباس نگه می داشتن. بله. لباسات جمع کرده. بعد مامان گلاب. مامان گلاب بابا گلاب. مامان گلاب اینجا تنها هستی دیگه. امسال نمیدیه یعنی یک سال اومدم اینجا از رشتی کی ما؟ خونه ساعتی. آره ما دیگه نمکگیرت شدیم دیگه اون وقت. خوب کار کرده. هم دوست داشتیم ببینیمت. از بیرجند کسی اومد سراغت؟ بله. بعد اون که فیلم کردی از بیرجند کسی اومد سراغت؟ بله. یه خانومی بود؟ بله. خیلی میاد همه جا میاد. گشت مازندران میاد. از سبزوار عجیبه امسال یک اومد. نمیدونم چی جنس آدمی داره.
نه که همسرم. عکس همسرته. کوچه که ما میگه چلمرد، ما میگیم چلمرد. این عکس بابا گلابه. بله بله بله. عباس آقا معروف به بابا گلاب. بله این عکس بابا گلاب، عکس بابا گلاب. خب این عکس ننه گلاب مال چند سال پیش؟ آره 2-3 سال قبل. 2-3 سال قبل. ماشاءالله ننه گلاب خوشگله ها. خوشگلی ماشاءالله. حالا خب پیر شده. ای بابا ای بابا خوشگل بودی. هنوزم خوشگلی. هنوزم خوشگلی. به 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 به. خدا به سلامتی بده. شما به شما هم خدا سلامتی بده. سلامت باشی انشالله. در زمان گذشته یک انسانی در سه قلعه ما داشتیم، یه فردی به اسم محمد علی تقی، یعنی محمد پسر علی، علی هم پسر تقی. ایشون میگن خیلی آدم دارایی بوده و در عین حال خیلی آدم با ایمانی بوده. هم برای بحث حالا شتردار بودن، اینها ساربان‌های متعددی داشتن و وقتی که حالا تلم می‌زدن، کره تولید می‌کردن، اینو بین فقرا تقسیم می‌کردن. خیلی آدم با ایمان بوده. ایشون میاد برای پسر خودش غلام علی این خونه رو میسازه و ایشون یه جورایی میشده جد مادر بزرگم، یعنی غلام علی که این خونه مال ایشون بوده برادر مادر بزرگ من بوده و این خونه رو میاد برای پسرش غلام علی میسازه. غلام علی کامکار فامیلشون. شما اونجا وایسا، شما برو. بفهمید شما بیارید. نه شما همونجا وایسا. من باشم اینجا. و وقتی که خود حاج غلام علی میخواد فوت بکنه، وصیت میکنه به همسرش که من که فوت کردم، حالا زن هر کسی دوست داری بشو بعد از من، اما زن رقیب من که حالا اون زمان حسام الدیوان در سه قلعه رقیب ایشون بوده و ایشون هم انسان دارایی بوده و حاکم تون بودن در اون زمان، زن هر کسی دوست داری بشو غیر از زن حسام الدیوان. ولی بعد از فوت حاج غلام علی همسرش میاد زن دقیقاً همون حسام الدیوان میشه و حاصل این ازدواج میشه سرهنگ محمد رضا حسامی که چند سال قبل در آمریکا فوت شد. اون داخله. نشسته رو تخمه.